آموختن پیشه گورکنی قابیل از زاغ پیش از آن که در عالم علم گورکنی و گور بود، کندن گوری که کمتر پیشه بود، کی ز فکر و حیله و اندیشه بود. گر بدی این فهم مر قابیل را، کی نهادی بر سر و هابیل را؟ که کجا غایب کنم این کشته را، این به خون و خاک در آغشته را؟ دید زاغی زاغ مرده در دهان، برگرفته تیز می آمد چنان، از هوا زیر آمد و شد او به فن، از پی تعلیم او را گورکن. پس به چنگال از زمین انگیخت گرد، زود زاغ مرده را در گور کرد. دفن کردش پس بپوشیدش به خاک، زاغ از الهام حق بود علمناک. گفت قابیل آه شه بر عقل من، که بود زاغی ز من افزون به فن. عقل کل را گفت ما زاغ البصر، عقل جزوی می کند هر سو نظر. عقل ما زاغ است نور خاصگان، عقل زاغ استاد گور مردگان. جان که او دنباله زاغان پرد، زاغ او را سوی گورستان برد. هین مدو اندر پی نفس چو زاغ، هین مدو اندر پی نفس چو زاغ، کو به گورستان برد نه سوی باغ. گر روی رو در پی عنقای دل، سوی قاف و مسجد اقصای دل. نوگیاهی هر دم ز سودای تو، میدمد در مسجد اقصای تو. تو سلیمان وار داد او بده، پی بر از وی پای رد بر وی منه. زان که حال این زمین با ثبات، بازگوید با تو انواع نبات. در زمین گر نیشگر ور خود نیست، ترجمان هر زمین نبت وی است. پس زمین دل که نبتش فکر بود، فکرها اسرار دل را وام نمود. گر سخن کشیابم اندر انجمن، 100 هزاران گل برویم چون چمن. ور سخن کشیابم آن دم زن به مزد، می گریزد نکته ها از دل چو دزد. جنبش هر کس به سوی جاذب است، جذب صدق نه چو جذب کاذب است. جذب صدق نه چو جذب کاذب است. می روی گه گمره و گه در رشد، رشته پیدا نه و آن کت می کشد. اشتر کوری مهار تو رهین، تو کشش می بین مهارت را مبین. گر شدی محسوس جذاب و مهار، پس نماندی این جهان دارالقرار. گبر دیدی کو پی سگ می رود، سخره دیو ستنبه می شود. در پی او کی شدی مانند هیز، پی خود را واکشیدی گبر نیز. گاو گر واقف ز قصابان بودی، کی پی ایشان بدان دکان شدی. یا بخوردی از کف ایشان سبوس، یا بدادی شیرشان از چاپلوس. ور بخوردی کی علف هضمش شدی، گر ز مقصود علف واقف بودی. پس ستون این جهان خود غفلت است، چیست دولت کین دوادو بالت است. اولش دودو به آخر لت بخر، جز زرین ویرانه نبود مرگ خر. تو به جد کاری که بگرفتی به دست، عیبش این دم بر تو پوشیده شده است. زان همی تانی بدادن تن به کار، که بپوشید از تو عیبش کردگار. همچنین هر فکر که گرمی در آن، عیب آن فکرت شدست از تو نهان. بر تو گر پیدا شدی زیوزو عیب و شین، زو رمیدی جانت بعد المشرقین. حال که آخر زو پشیمان می شوی، گر بود این حال اول کی دوی. پس بپوشید اول آن بر جان ما، تا کنیم آن کار بر وفق قضا. چون قضا آورد حکم خود پدید، چشم وا شد تا پشیمانی رسید. این پشیمانی قضای دیگر است، این پشیمانی بهل حق را پرست. ور کنی عادت پشیمان خور شوی، زین پشیمانی پشیمانتر شوی. نیم عمرت در پریشانی رود، نیم دیگر در پشیمانی رود. ترک این فکر و پریشانی بگو، حال و یار و کار نیکوتر بجو. ور نداری کار نیکوتر به دست، پس پشیمانیت بر فوت چه است؟ گر همی دانی ره نیکو پرست، ور ندانی چون بدانی کین به دست. بد ندانی تا ندانی نیک را، زد را از زد توان دید ای فتی. چون ز ترک فکر این عاجز شدی، از گناه آنگاه هم عاجز بودی. چون بودی عاجز پشیمانی ز چیست؟ عاجزی را باز جو که از جذب کیست؟ عاجزی بی قادری اندر جهان، کس ندید از تو نباشد این بدان. همچنین هر آرزو که میبری، تو ز عیب آن حجابی اندری. ور نمودی علت آن آرزو، خود رمیدی جان تو زان جستجو. گر نمودی عیب آن کار او تو را، کس نبردی کشکشان آن سو تو را. وان دگر کار کز آن هستی نفور، زان بود که عیبش آمد در ظهور. ای خدای رازدان خوش سخن، عیب کار بد ز ما پنهان مکن. عیب کار نیک را منما به ما، تا نگردیم از روش سرد و هوا. هم بر آن عادت سلیمان سنی، رفت در مسجد میان روشنی. قاعده هر روز را می جز شاه، که ببیند مسجد اندر نو گیاه. دل ببیند سر بدان چشم صفی، آن حشایش که شد از عامه خفی.